چهار ماه پیش قتل زن جوانی در پاکستان خبرساز شد. قندیل بلوچ که در شبکه‌های اجتماعی معروف شده بود به علت انتشار عکس‌های سلفی‌اش با یکی از مفتی‌های معروف به دست برادرش به قتل رسید. اخیراً مجلس پاکستان مصوبه‌ای را برای مقابله با قتل‌های ناموسی تصویب کرده که بر اساس آن قاتل دست کم به حبس ابد محکوم می‌شود. هانیتاها به بررسی داستان قتل قندیل بلوچ و قانون جدید پرداخته. این داستان یک دختر است. او بی‌نام و نشان بود ولی به ستاره معروف شبکه‌های اجتماعی پاکستان تبدیل شد. اسمش قندیل بلوچ بود. ویدیوهایش خیلی‌ها را در پاکستان شوکه کرده بود. در عوض برای شهرت آورد. On the 15th of July 2016, قندیل بلوچ کے قتل کے حوالے سے پولیس تابستان گذشته برادرش را کشت برای اینکه به نظرش قندیل مایه آبروزی خانواده شده. اول بهش قرص خواب‌آور دادم بعد خفش کردم. در یک برنامه تلویزیونی قندیل در مقابل دوربین برای مفتی عبدالقوی روحانی معروف پاکستان اغواگری می کند. مفتی عبدالقوی به قندیل پیشنهاد کرد دفعه بعد که به کراچی آمد همدیگر را ملاقات کند. چند ماه بعد در ماه رمضان قندیل به دیدن مفتی در هتلی در کراچی رفت. در همین دیدار قندیل تعداد زیادی سلفی با مفتی گرفت که در یکی از آنها کلاه مفتی را بر سر گذاشته بود. همین عکس طوفانی در رسانه ها به پا کرد. یا پھر اس نے جادو کر دیا واقعی دم کروانا تھا یا پھر سکینڈل کوئین قندیل بلوچ نے آپ سے کوئی رابطہ کیا ہے آپ کے مسلسل نتیجه تعلیق مفتی از شغلش در شورای مذهبی پاکستان شد. اما برای برادرش رسانه شدن این موضوع پایان کار قندیل بود. مسئله دیگه ای هم بود. مثل همون موضوع روحانی، مسائل خانوادگی دیگه ای را هم در رسانه منتشر کرده بود. ولی برای کسی مشکلی نبود. وقتی من این کار رو کردم برای همه شد یه مشکل. اما چرا آن عکس های سلفی با مفتی عبدالقوی اینقدر جنجال آفرین شدند؟ برای مردم مهم نیست که اونها سلفی گرفتن. مردم فکر میکنن قندیل به روحانیشون توهین کرده. اونها نمیبینن که خود اون روحانی هم مقصره. یعنی دیکھنے کہ اس میں حصہ دار وہ بھی ہیں. یک ماه بعد از آن عکس‌های سلفی قندیل به قتل رسید. به محل زندگی مفتی عبدالقوی می‌روم که از یک خانواده نسلاً در نسل روحانی است و برای مردم محلی دارای اهمیت مذهبی و احترام است. اوایل بعضی از مردم فکر می‌کردن من مقصرم، ولی فکر نمی‌کنم کسایی که من و خانواده‌ام رو می‌شناسن من رو مقصر بدونن. تقریباً همه میگن که اون خانم نباید چنین رفتاری می‌کرد. هر کسی که بخواد به روحانیون تهمت بزنه باید از سرنوشت قندیل درس عبرت بگیره. هر سال هزاران زن در پاکستان در قتل‌های ناموسی کشته می‌شوند و معمولاً قاتلان از چنگ قانون فرار می‌کنند. معمولا وقتی خانواده برای قتل ناموسی تصمیم میگیره پسر خانواده این کار رو میکنه و پدر خانواده همیشه شاکی پرونده، ولی شاکی حق داره که قاتل رو ببخشه و معمولا هم میبخشن. پدر قندیل از وقتی که پسرش برای قتل در زندان است به دیدنش نرفته، ولی بعضی از بستگانشان به دیدار او رفتند. تا حالا اظهار پشیمونی کرده؟ خواب دیده که قندیل ازش پرسیده چرا من رو میکشی؟ مگه من چیکار کرده بودم؟ هر شب توی زندان این خواب رو میبینه. این اتفاق خوبیه. الان میتونه فکر کنه چرا خواهرش رو کشته. آیا واقعا به خاطر ناموسش بوده؟ الان آبرو ناموسش کجاست؟ من تقاضای اعدام برش دارم. اعدام؟ بله اعدام به امید خدا. در یک جای بینام و نشان جسد قندیل دفن شده است. قبرش فقط با دو پرچم پاکستان مشخص شده است. چاہے لے لو
قندیل آبروی خانواده شما رو برده بود؟ نه، اصلا ما اینطوری فکر نمی کنیم. قندیل برای ما همون قندیله، برای ما اون گل خانواده بود. ایسی بات، قندیل تو قندیل تھی ہمارے لیے، قندیل تھی ہمارے لیے، ایک پھول تھا. قانون ضد قتل‌های ناموسی حدود دو هفته پیش در مجلس پاکستان تصویب شد تا قاتلان حتی با بخشش خانواده‌ها هم دست کم به حبس ابد محکوم شوند.